Huawei Mate 20 Pro. امروز میخوایم این Huawei Mate 20 Pro رو با هم باز بکنیم، ببینیم چی تو جعبش هست. خب باکس رو میذاریم این ور. توایلایت کالرش هست. تو این رنگ بسیار زیبا. گوشی زیبای Mate 20 Pro. گوشی رو میذاریم این ور. ببینیم دیگه چی تو جعبش هست. سیم تول اجکشن، کاغذایی که هیچ وقت کسی نمیخونه، شارژر 40 واتی سوپر فست چارجر گوشی Mate 20 Pro، دانگل تبدیل USB Type C به هدفون جک، چون این گوشی هیچ هدفون جکی نداره و نمیتونید مستقیما بهش هدفون جک رو وصل بکنید، و کابل USB Type C به USB Type A که برای شارژر و وصل کردن به کامپیوتر استفاده میشه، و هندز فری هدفون. این بود بازگشایی جعبه Huawei Mate 20 Pro.